ولی امروز چی تغییر شد؟ با ما بگویند که ما یگان جنایت کردیم، یگان کمبودی کردیم. اگر باور کنید، من برای رئیسم امروز گفتم اگر با ما منطقانه برادروار بفهمونند که نهضت اسلامی تاجیکستان یک زمان برای ملت و دولت برای صلح در کار بود، امروز در کار نشده است. تمام دیگر شما برای تهدید به امنیت ملی به خطر به دولت تاجیکستان هستید. باور کنید ما میشینیم با برادران خواهران مصلحت میکنیم، مشورت میکنیم. اگر به خاطر دولت و ملت است و واقعا دلیل وجود دارد ما قبول خواهیم کرد. چرا نه؟ چون وجود یک حزب سیاسی به خاطر دولت و ملت است، به خاطر یک مقام منصب دیگر نیست. ولی با این راه و اسلوب نمیشود که سیاه کردن، تهمت کردن، نوارها، باروهای مقاله نویسی، حتی در گزیت‌های داخلی خودمون در پارلمان هم الکی شروع کردن زیدی وکیلان و زیدی حزب‌های سیاسی هم مقاله نوشتن. چگونه نمیتواند دولت پیش روی این همه تهمت رو بگیرد وقتی که ما قانون درباره مبارزه بر ضد جنایت‌های کیبرنتیکی یعنی اینترنتی داریم؟ آیا نمی‌شود که اون هزارها دیسکی رو که در مسجدها پهن کرده شدند، در خانه‌ها، در شبکه‌های اجتماعی پیش روی اونها رو گرفت؟ اگر مقاماتمون قدرت رو ندارن این معاش و این بودجه و این پول مردم رو به خاطر چی میگیرن؟ من فکر میکنم که اینجا دو سبب است. یا واقعا نمیتوانند عیوده کار نمیبرند که باید جواب بیان، یا خودشون شریکن. دیگر واریانت سوم نمیتواند باشد. اگر وجود داشته باشد با ما بگویند که واریانت سوم هم وجود دارد. اما یک ایده از سفرهای کاری هست که با وکالت پارلمانی ما ربط ندارد، با وکالت حزبی شهروند یا که حالت شهروندی ربط دارد. ولی هیچگاه این مسئولیت یا ایمنیتی وکیلی رو 24 ساعت هم در شبانه روزی هیچ کس نگرفته است که وکیل اگر مثلا جای رفت بیرون از ساعت کاری و دیگر وکیل نیست. بالاخره ما قانون داریم، حتی همچون شهروندم همچون رئیس حزبم باید که این گونه مناسبت نشود. من پیش از اون که حتی همین سفر آخرم همه میدونستن، حتی با رئیس شهر کلاب ملاقات کردم، رفتم راست اداره رئیس شهر کلاب شیشتیم صحبت کردیم، در جریان گذاشتیم و گفتیم که خب حتی که خودتون خواهش میکنیم یاردم کنید و گفتن که همه چیز خوب است، اون مشکلی ندارید. ولی مشکل در دیگر جا هست. وقتی که برمیگشتیم، من نمیخواستم تفصیلات رو بگم ولی شما سوال دادید، در 3 پستگاه ناظران نقلیات ما را باز داشتند و هر بار که ماشین ما نزدیک میشد به یک حالت آماده باش میده بین راه میبرمیدن و حتی یک نفرش کلاشنیکوف هم داشت و منع میکردن. در یک جا ما را فرو آوردن، خواهش کردن که رفته ثبت نام کنم، میگن که وکیل مجلس هستم، او دستانی رو پیشنهاد کن. نشان دادم، او دستانی رو ثبت کردن در یک ژورنال، تمام همراهان ما را در اونجا وارد کردن. اصلا این مشکل نیست، بگذار ناظرات است، ترتیبات است، بگذار این کارو کنن. ولی وقتی او که ماشینتون رو تفتیش میکنیم گفتم که میبخشید من وکیل هستم، حق ندارید ماشین ما رو تفتیش کردن. گفت که میدونیم وکیل ولی ما سپارش داریم. و حتی نچلنیکی گایی گفت که من سپارش دارم که ماشین شما رو منع کنم. سردار گایی و رهبر دارد، البته سپارش رو از بالاترش گرفته است. از کلاب تا دوشنبه آمدن در 3 پست عیناً همین حادثه تکرار شد. خب این را دیگر چگونه میتوان شهر داد که ما همچون وکیلم سفر کنیم، همچون رئیس حزبم، همچون شهروندم گاه همین حادثه متاسفانه رخ میدهد. ما هم